کارخانه سماور آپولون شما را به تماشای این مسابقه دعوت می‌نماید. کی چای میخوره؟ واقعا هیچکی چای نمیخوره؟ چایش با سماور آپولونه ها. از ما گفتم بود. سماورهای آپولون، برقی، گازی، روگازی و زغالی. سماور آپولون. سلام و درود خدمت 10 تا پلیر عزیز دوست داشتنی و قابل احترام برای حاج نبی. من حاج نبی هستم، افتخار گردانندگی این دک و این تورنمنت 10 نفره رو برای شما عزیزان دارم. امیدوارم کنار هم خوش باشین و بهترین بازی رو برای همتون آرزومندم. دو نکته فقط کوچیک اشاره کنم. یک، نقش ها رو تصویر بسته میدم، بعد تا وقتی که تاییدیه رو گرفتم خودم میگم تصویر رو باز کنین که رو عکس بازی انجام نگیره. این از این. فازه شب رو قبل از اینکه اعلام روز کنم من کشتای شب رو اعلام کنم، میگم تصویرها بسته، تصویر فرد بسته، این مایک بسته، بعد اعلام روز میکنم. این دو نکته کوچیک رو خواستم بهتون یادآوری کنم جهت ران بازی. خودتون به تمام شرایط بازی مافیا آشنا هستین و بیشتر از این من صحبت نمی کنم. فقط از داوران عزیز که سارای رمضانی عزیز و حسین تاپی عزیز که هستن، فکر کنم حسین هم الان نیستن یا هستن، صحبت میکنن و بعد نقش ها رو میدن. سارا جان بفرمایید. سلام هم به حاج نبی عزیز، هم به هر 10 پلیر عزیز مافیا آنلاین و همینطور داورای محترم و همه دستاندرکاران پشت صحنه. بچه ها، من یه چند تا مورد خیلی سریع خدمتتون عرض میکنم، میریم برای نقش دهی. اصل اول توی بازی ادب و احترامه. تایم صحبت شما این پایین مشخص هست، حواستون به تایم صحبتتون باشه چون میوت میشید بعد از اینکه تایم تموم شد. لطفاً به نقشاتون نزدیک نشید. آخر بازی نقش ها توسط حاج نبی خونده میشه و اتفاقات شب هم گزارش داده میشه. لایک و دیسلایک توی بازپرسی آزاده، ولی اوورعکت اخطار داره بچه‌ها. اخطار سوم منجر به کیک شما میشه. مسئولیت ویدیو و میکروفون به عهده خودتون هست. در طول شب سیت اگزیت به هر دلیلی که باشه بچه ها حذف قطعی داره و امتیازتون 0 هست، یعنی توی هر مرحله باشید این کار رو انجام بدید کلا از تورنمنت حذف خواهید شد. گروه مافیا دستی ساخته میشه چون قرار ما داورها هم بهش اضافه بشیم، پس لطفاً بعد از اینکه روز معارفه تموم شد لینک گروه مافیایی رو از حاج نبی بگیرین. بازی خیلی خوبی رو براتون آرزو میکنم. حسین تاپی عزیزم تشریف آوردن، اگر صحبتی داریم بفرمایید بریم برای نقش دهی. متشکرم. حسین جان بفرمایید. دوست دارم کنارتون میشینم، حالا چه با هم بازی کنیم چه رهابی باشم چه داور، فرقی نداره. دوست دارم اینو. امیدوارم بهترین خودتون باشین. بچه ما برای اینکه این تورنمنت سالمی باشه از خیلی چیزا گذشتیم، خیلی زحمت ها رو به خودمون اضافه کردیم. مثلا برای مسئولین برگزاری خیلی بهتره بازی لایو باشه. ما برای اینکه بازی که شما میبینین فقط 3 تا آدم، یعنی حاج نبی، خانم سارا و من الان که نیست، فقط 3 نفر دکو دارن. مسئولین برگزاری تورنمنت هم این دکو ندارن، نمیدونن کی شهرونده کی مافیا. واسه همین که هیچکی بازیاتون رو نبینه، هیچکی نتونه به هیچکی کمک کنه، بازی‌ها لایو نیست، بازی‌ها با تأخیر ضبط و پخش میشه. پس شما هم به ما یه کمکی کنین، این حالیه که شما میتونین به ما بدین که تورنمنت سالمی باشه، ما بتونیم در واقع کارمون رو انجام داده باشیم. امیدوارم بهترینتون باشین. کاش که میشد 10 تا بیاین بالا، ولی شدنی نیست. یه سریاتون بعد انتخاب شین، پس تمام تلاشتون رو بکنین. خوش بگذره بهتون. متشکرم حسین جان و یه تشکر ویژه دارم از شما بچه‌ای که تشریف آوردید و قراره که بازی خودتون رو به نمایش بذارین.
برای هاتون آرزو موفقیت میکنم. هر نقشی که بهتون میفته با نقش خودتون بهترین بازی خودتون رو داشته باشین. میخوام تصویرها 10 تا تصویر بسته باشه. نقش ها رو دادم، تاییدیا رو گرفتم، من میگم که روز میشه. 10 تا تصویر بسته. با اعلام من 5 4 3 2 1. نقش ها شافل شدن، هیچ کسی تصویر باز نمیکنه. 10 تا تاییدیه رو میخوام از 10 تا پلیر عزیز دوست داشتنی. یک تاییدیه، 2 3 4 5 6 7 8 9 10 تا تاییدیه به منزله تایید نقش 10 نفر عزیز و دوست داشتنی که نقش خودشون رو دیدن و تایید کردن و میخوان وارد بازی بشن گرفتم. برای همتون با هر نقشی که دارین آرزو موفقیت میکنم. با اعلام من 3 2 1 روز میشه و تصویرها باز. 10 تا تصویر از 10 تا پلیر عزیز دوست داشتنی باز باشه. بچه ها تایم معارفه رو همون 45 ثانیه یه ترن میگیرم. بعد از یه 45 ثانیه با عرض معذرت میوت میکنم. امیدوارم بهتون خوش بگذره کنار هم. از مایک 1 به طرف مایک 10 بفرمایید. سلام دوستان، خوشحالم، خیلی خوشحالم باهاتون بازی میکنم. ممنون از گرداننده بازی و گروه زیبای مافیا فنز. اولین فکت سالم بازی این که من شهروند شدم. پس مافیا کار خیلی سختی رو پیش رو داره. از همین الان بهتون بگم که تحت فشار زیاد تلاش نکنید. اون اتفاقی که های فرستلک خدمتتون عرض کردم متاسفانه رخ نداد. ولی خیلی دوست داشتم. ارزم به حضورتون که این عمو محسن اگر شهروند باشه من بازی رو در میارم. شهروندی محسن جان؟ محسن شماره 8 شهروندی؟ من یما و خانم نرگس رو فردا قطعی بینشون مافیا معرفی میکنم. از نظر شما؟ از نظر من بین شما قطعی به یقین مافیا نشسته. سلام دوستان، کپتین شهرتون هستم. خیلی خوشحالم دارم باهاتون بازی میکنم. مثلا همتونم بازی یاد میگیرم. منم تشکر میکنم از گروه مافیا پنج، خانم مهسا، آقای همسر نازنینشون، آقای احسان و داوران محترم که افتخار آشنایی بازی باهاشون رو داشتم و خیلی هم ازشون یاد گرفتم. من شهروند بازی ام. امیدوارم بازی با پیروزی ساید شهروند بازی تموم شه. من آقای هفته یما رو گردن میگیرم. آقای خوشدل اگه شهری نگرد دنبالشون بین خانم 6 و 7. یما گردن من فردا میره رو. تمام زورم آقای یما میذارم شما رو از بازی بکنم بیرون. بچرخ. سلام بچه ها، خیلی محسنم، خیلی خوشحالم داریم با هم بازی میکنیم دوباره. فکر کنم آقای علی بار اول هم دارم بازی میکنم، حالا بازی نکردم باهاش. امیدوارم بازی خوب داشته باشه. ببین 1 و 2 جفتشون هم برای من مشکوکن. یه فکتور بسته رو کنسه عمو محسن 8، تارگتاش هم دور داره میزنه، مثلا میزنه بین 6 و 7. چرا بین مثلا 2 3 مثلا مافیا نمیخوای تارگت بزنی بازی رو کنی؟ ای شهروندی. این 2 تا فکتور واسه شماره 1. بعد 2 هم که هیچی نداشتی. 7 ثانیه وقت اضافی موند. بهنام یما رو گردن میگیرم تا اصلا مثلا به وایس یما صحبت کنه ببینی چیه. مثلا یما شهروند باشه خیلی بهتره تا اینکه مافیا باشه تو بگیریش، به نظر من. یعنی 1 و 2 برام خیلی مشکوکن. به نظرم بین 4 5 6 هم باید یه درود رفقا، علی بازی کنم. خیلی خوشحالم در کنارتون بازی میکنم. امیدوارم بازی خوب و پرفکت و جذابی باشه، فارغ از برد هر سایت. آخر بازی هم خوشحال باشیم. ما شماره سه اول حرف رو دوست داشتم ولی تهش خراب کرد. شما مافیا نگرفتی قبل خوده، چه لزومی داره بعد خودت دیگه تارگت بزنی؟ ها؟ استرس هم که داشتی، زیر بار نقشت صدات میلرزی.
شماره 3 از نظر من قطعی مافیاست. ببین آقای شماره 1، تو ترس از کنسه نداری؟ از شماره 8 میپرسی شهروند یا نه؟ خب اون مافیا باشه به تو میگه شهروندم، یه روز میری کنسرت یه شهروند باش میدی بیرون. ترس از کنسه نداری؟ چرا باید بپرسی این سوال؟ آقا سلام عرض. ما فقط چلیکم، خیلی خوشحالم که باهاتون بازی میکنم. با علی مولا و آقای یاشار اولین بار امیدوارم که بهمون خوش بگذره. کلی از رفیقای قدیمیمونم تازه میبینم، پرسندم بابت این قضیه. ببین محسن جان، شما میفرمایی که آقای امیر خوشگل چرا تارگت بین 2 و 3 نزدی؟ درسته؟ که اینجا یعنی رام بشه. به نظرت از تارگتی که سیت 1 به توی مثلا شهروند تارگت قرار بزنه، یعنی خواستار تارگتی از طرف اون، چه جوری قرار بازی رام بشه؟ یعنی تو خودت مافیایی به نظرت؟ این فکت توه، ولی میتونه استرس شهروندیت هم باشه. پس ذهنتو جمع و جور کن. اگر مایک 6 بفرمایید. سلام بچه ها، نرگسم. خیلی خوشحالم تو این دکاتون بازی میکنم. مرسی از داورای عزیز که برامون وقت میذارن. قبل از خودم 3 محسن رو مافیا دارم. ببین فکت جدا از اینه که بود فکت دیگه براتون. تو به قبلیه میگی تو چرا میریم بعد از خودت یه ما مثلا تارگت میزنی؟ اجازه بده اول صحبت کنه. بعد تو خود 2 نفر قبل خودت زدی، 3 نفر بعد خودت هم میزنی. اصلا خیلی عجیب بود. تو به این فکتی که خودت آوردی خودت هم میشینه. امیر خوشگل شماره 1 مایک 1 بهت فضا میدم، ولی اینکه تارگت ها تو کاورت از بین 6 7 8 بود، ذهنت بسته بود. یعنی فقط تو این 3 تا رو دیدی. یکی رو رفتی برای کنسش، 2 تا رو خاص تارگت بزنی، بقیه رو اصلا ندیدی. من 1 و 3 رو مشکوک دارم. قبل از خودم به چرخ بازی خوبی داشت. سلام بچه‌ها، یما هم شهروند بازی، خوشحالم با همتون بازی میکنم. مرسی از عوامل تورنمنت به خاطر ران بازی. به این حقیقتا معرفه غیر علی شماره 4 و نرگس معرفه همتون بد بود. معرفه هیچ کدومتون دوست نداشتم. ببین محسن شماره 3 اون دیالوگ کرد با امیر خوشدل، خودت باید صبر کنی بشنوی ببین اصلا من چی میگم. خب اون که به حرفای من نشنید، یه تارگت فیلینگی زده دیگه. تو باید خودت اصلا صبر میکردی. تارگت زدن زود بود. بعد اون فکتی که در مورد تارگت زدن به 6 و 7 آوردی، خودت دوباره همین کار کردی. در مورد 1 و 2 صحبت کردی، 4 5 6 رو زدی بعدش. خب این مشکوک بود. این کاپیتان بهنام که منو گردن گرفت، خب من فقط بهت یه رأی میدم تا منو راضی کنی بذارم بشینی تو بازی. امیر خوشتلم تارگتش حالا به کنار، کاور صحبت دیالوگت با محسن. درود رفقا، اسم من محسنه، باعث افتخار باهاتون بازی میکنم. قطعی بین 6 و 7 مافیا هست. اون 3 محسن با کارت سیاه 2 نفر رو قبل خودش تارگت زده، گفته تو 4 و 5 و 6 هم تو تورنمنت گفته مافیا هست، فردا پرواز کنه. آره کتاب باز نرگس. با اجازه فکت مافیا چند لحظه صبر کن. فراد چلیک اومده پایینم از فراد چلیک رو بیار بالا. متشکرم. بفرمایید محسن. اون با کارت سیاه 2 تا قبل خودش مشکوک داره، تو 4 و 5 و 6 هم دنبال مافیا میگرده. آره خانم نرگس، فکت مافیای امیر خوشدل رو میاری که رفته واسه کنسه من، بعد میخوای بهش فضا بدی؟ یا یما 2 نقطه ای تارگتش باید باشه. چی کار میکنه؟ میگه فردا اگه ازم عذرخواهی کنی ازت کوتاه میام. یعنی آز چشم باز کردم. تو 6 و 7 قطعی مافیا هست. خب دوستان سلام، وقت همگی بخیر. خوشحالم دارم باهاتون بازی میکنم. تشکر از همه دست‌اندرکاران. من 5 دقیقه پیش متوجه شدم که بازی دارم، یعنی قرار نبود باشم. 5 دقیقه قبل زنگ زدم، سریع خودم رسوندم. ببینید، کاپیتان بهنام اولین مشکوک منه. حالا شما یک کاری ندارم، فردا ببینید چی میگه. چیزی نمیتونم بگم. کاپیتان بهنام، تو اصلا حرفی زده نشده که تو داشتی چی رو نوشته داشتی نگاه میکردی، چی صحبتی شده که تو داشتی از رو نوشته چیزی نگاه میکردی. خیلی عجیب بود واسه من، انگار که مثلا یه چیزی مثلا می‌خواستی آماده کنی. برای من مشکوک بود. شماره 6 واسه من مشکوک بود به خاطر اینکه 3 که شروع کرد به صحبت به 2 تارگت زد.
شماره 6 عملا سر تاییدش رو سلام دوستان، من مردادم. خوشحالم باهاتون بازی میکنم. ممنون از کسایی که این تورنمنت را کردن. ببین های خوشدل، تو گفتی من شهروندم، بازی بره مافیا سخته، درسته؟ یه حرف زدی. خب منم شهروندم، سایدت قوی میکنم، تارگتت میره بیرون، با هم میام تو بازپرسی. الوعده وفا، حرف زدی باید عمل بکنی. ببین میدونی چرا ما تو 6 و 7 مشکوک دارم؟ چون موقعی که محسن شماره 3 داشت به 1 و 2 تارگت میزدن هیچ واکنشی لایکی نشون ندادن، ولی به ترنشون که رسید باز در مورد 1 و 2 صحبت کرد. ببین من یاشار، تو هم حس خوبی ازت نگرفتم، ولی باز میذارم صحبت بکنی. از دایم محسن هم مافیایی نگرفتم. ما فردا آیه خوشدل باهات بازی میکنم، ساید در بیاد جفتمون میام تو با. متشکرم بچه‌ها. معرفه روزی 1 تموم شد. تصویرا بسته. 3 مافیای عزیز برای من 3 تا نقطه بذارن که من لینک گروه مافیا رو بهشون بدم. کارخانه سماور آپولون شما را به تماشای ادامه این مسابقه دعوت می نماید. با اعلام من 5 4 3 2 1 روز میشه و شهر بیدار. همه تصویرها باز. متشکرم بچه‌ها. چالش رو خواهش میکنم سردست بدین. بعد از دیالوگ چالش رو میسوزم. 45 با تایمی که پایین است. ترن معارفه تو روز 1 از مایک 1 بفرمایید. خانم نرگس صحبت. ببین عمو محسن، تو دیگه بین من و یما که نباید مافیا، تو باید محکم یما رو بزنی. تو به شهروندی محسن رسیدی، من و علی مولا اونو محکم زدیم. یما گفته تو معارفه فقط معارفه علی مولا و نرگس رو دوست داشتم، فقط معارفه، تو مسیرت یماست. بعد عزیزم این دقیقاً فکت مافیای محسنه که تو روز معارفه به 5 نفر میزنه. آز چشم باز کردن، آز چشم باز کردن. یعنی تو اینو متوجه نمیشی. محسن مشکوک یاشار تو مایک 9 فقط مرسی. من صحبت کنم. خانم نرگس، از نظر من شما تو روز معارفه مافیا بودید. چرا مافیا بودید؟ یه محسن شماره 3 رو مگر شما قطع به یقین مافیا نداشتی تو روز معارفه، درسته؟ محسن شماره 3 جرمش این بوده که 1 و 2 رو داخل بازی تارگت کرده. پس تو حداقل باید یه دونه شهروند اینجا میداشتی که اونو قطعی مافیا میگرفتی داخل دک. آقای محسن، شما اون فکتی که یما داخل دک برای تو آورد خیلی فکت درستی بود. نگاه کن، فکتی که آورد تو عملا سناریوی من رو نسبت به یما خراب کردی. باید میذاشتی یما صحبت کنه، من ازش برایند بگیرم. ولی آیا یما تصمیم گرفت به جایی که منو بهنامو تارگت کنه تو رو بلندش تارگت بکنه داخل دک، درسته؟ پس یه برایند خیلی خوب امروز باید داشته باشی. دیروز زیاد تارگت خوردی. من صحبت ها رو هنوز چالش آقای مایک 9 یاشار بعد از من صحبت کنه. بچه‌ها به نظر من مشکوکا میگم، قبل از که مشکوکا میگم یاشار چرا به نظر من شهرونده. دقتی که داشته به اینکه من سرمو پایین کردم. آقا یاشار، من سرمو پایین کردم، یه شعر نوشته بودم می‌خواستم بخونم، احساس کنم وقتم تموم میشه. دقتی که داشته به اکت من، به اکت نرگس، این ذهن مافیایی نیست. من تا سیت 9 تارگت نخورده بودم، این انقدر دقیق زوم کرده رو ما و اسم ما رو برده. پس به نظر من شهرونده. آقای مایکل، شما به نظر من به شدت مشکوکی.
خدمت شما هست. بین 4 و 5 و 6 یه مافیا هست یعنی چی؟ تو مگه به من خورده نگرفتی چرا یمایی که حرف نظر زدم؟ چه جوری 3 نفر رو بعد خودت که هر جوری هم بخوای راه باز گذاشتی برای خودت؟ اما محسن شما ما که 3 رو شهر داری به فکت اشتباه استاد. این 1 و 2 رو بهشون گفته ببین بذار من صحبتم دیروزم تموم کنم. شماره 6 من توقع داشتم که راجع به شماره 2 صحبت کنم. تو سر تایید آوردی برای شماره 3. دیدی بازار شماره 3 داغه، دوباره خودت تارگت زدی. الان من برای چی مافیا؟ اما من تا 6 و 7 مافیا داریم. منم لوکیشن تارگتم اونجا. حس بدت به من چیه تو مایک در مگه حسیه؟ من دارم همون لوکیشن شما رو دارم تارگت میکنم. چجوری به من مافیا داری؟ من به نظرم 6 و 7 توش مافیا در میاد. من به نظرم 6 و 7 توش مافیا در میاد. چالش دارم 7 بعد من صحبت کن اگه خواستم بهم. ببین الان آیه یک تو اصلا هیچ برایندی نداشتی یا به جز اینکه همون دیروز رفته بود فقط کنسه 8 به من ایراد میگیری. ما که دایی بهت گفته که فردا بهت قدرت میدم، پاش وایسی فرداش بریم بازپرسی با هم. برای نتیجهش چی شد؟ الان تو 2 تا رأی داری، کیو میخوای بکنی بیرون از بازی؟ مافیا قطعیت کیه؟ من تو رو مافیا داشتم، فکت تو آوردم، 4 5 6 دوست داشتن فکت منو، حداقل 4 6 لایکشون رو دیدم تو تصویر. بعد خودم تارگت زدم، گفتم بین 4 5 6 احتمالاً یه دونه مافیاست، مایکم بسته شده. 2 تا تارگت بک خوردم از اینا، یعنی فقط چون اسمش نبود. فکتی یما هم آورد اصلا درست نبود، در مورد من کجاش درست بود؟ واسه چی مثلا شماره حالا شماره 4 چی گفته؟ گفته استرس داشته از صحبتاش. 5 گفته به نظرم استرس شهروندی داشته، برو مثلا جمع جور کن فردا بیا. باز کماکان تو ببین امیر خوشدل، فکتت که اشتباه بود. چرا باید 1 و 2 رو شهروند داشته باشه اگه بخواد به 3 تارگت بزنه؟ اینو کار نداریم. شماره 8 محسن تو یه نقطه ای شنیدی فقط، اصلا نقطه ای یعنی چی؟ چرا من نقطه ای ام باید نمیدونم بهنام باشه؟ یکی به اکتی تارگت زده، چرا من باید اونو اول تارگت بزنم؟ اکتی زده، حالا فردا صحبتام معارفه میشنم یا روز یک. چرا باید نقطه ای من کاپیتان بهنام باشه؟ چرا باید بین من و نرگس یه دونه مافیا باشه؟ اصلا من معارفه گفته بودم این شهروند. چالش آقای محسن صحبت کن. شماره 8. چرا نباید باشه آقای اما 2 نفر تو سیت 1 و 2 به تو تارگت اکتی زدن. چرا نباید نقطه تارگت اید اونجا باشه؟ نقطه دوم، نرگس سر دست پا شده چالش گرفته، آدرس تو رو داره به من میده، داره به من میگه تو اگه میخواستی تارگت بزنی فقط باید یما رو میزدی، چون یما منو شهروند داشته، ما دوتایی به 3 زدیم. یما شهروندی خودتو جمع جور کن، چالش گیرت نیومده، شاید شهروند باشی. داره 6 آدرس تو رو به من میده. با الان شاید شهروند باشی یعنی چی آقا محسن؟ دیروز من تو شاف مافیا نداشتی؟ از قبل شاف تحلیل نداشتی دیگه؟ انقدر اون پایینو شهروند داشتی به شاف تصمیم گرفتی تارگت بزنی. الان 3 به نظرت چیه؟ شهروند یا مافیا؟ شهروند 3 از نظر من مافیاست. دیروز گفتم قطعی مافیاست، شما شهروند داشتی 3 رو، باید به من یه تارگت میزدی. اولین نفری که 3 رو قطعی مافیا کرده من بودم، شما 3 رو شهروند داشتی، تو شاف تحلیل کردی مافیا در میاد. این آقای شماره 7 گفته روز معارفه علی و نرگس خوب بود، شما تصمیم گرفتی بگی بین 6 و 7 مافیا است. 3 از نظر من مافیاست. این آقای محسن شماره 8 هم میتونه یارش باشه. متشکرم بچه‌ها. مایک 8 عمو محسن، مایک 3 محسن. پس به خاطر شباهت اسمها با مایک 8 عمو محسن میتونید صدا کنید. بفرمایید مایک 5. ببین محسن امروز تو برو بیرون، ساید سن 2 نفر در میاد، هم ساید 4 در میاد، هم ساید 6 در میاد. امیر خوشگل، موقعی که محسن شماره 8 داره 6 تارگت میکنه وارد بازی نمیشی. من تو رو مشکوک دارم دیگه، من برام مشکوکی. امروز محسن برو بیرون، ساید 4 و 6 در میاد. برو بیرون، تو 4 و 6 وصیت. آره تو برو بیرون. آره محسن تو برو بیرون. شماره 4 میگه نمیگی قطعی مافیای محسن شماره 3 کی دبره. خب ساید درست همینجاست. پس محسن هم شرمنده. بین مونو کاپیتان ساید میگیم، فقط رأی میدیم به مونو کاپیتان. ببین یاشار هم شرمنده. متشکرم. مایک بسته نمیشه. متشکرم. ببین
من حقیقتش مهرداد و مافیا دارم. اما مهرداد چالشت هم بک بده. محسن اما محسن 1 و 2 رو مگه شهروند نداری استاد؟ خب مشکوک نداری که. تو فکت شهروندی یما رو این میدونی که چالش گیرش نیومده. باید بین 1 و 2 مافیا قطعی داشته باشی که چالش گیرش نیومده دیگه. اونجا شهروند داری، از شهروندا چالش گیرش نیومده، پس میتونه بازم مافیا باشه یما. مثلا میتونه از 3 به بعد مثلا یاراش نشسته باشن آقای یما. تو که این فکتت مشکوک بود. حالا فکتای مهرداد رو بیارم از معارفه. آقای مهرداد توی تورنمنت تصمیم گرفته به آقای امیر خوشگل قدرت بده سایدش رو باز کنه. خب شاید شما جفتی با هم به یه مافیا رای دادین، چرا درخواست بازپرسی روز دوت اینه که تو و امیر خوشگل با هم بیاین بالا؟ این اولین مشکوکیته. دومی مشکوکیت. چالش کاپتان بهنام صحبت. دقیقا فکتی که من ترن معارفه یادم رفته بود بگم اون مهرداد الان آقای مایک 5 گفت، یعنی یادم نرفت، وقت نشد بگم. بعد الان شما یه ساید جدید باز کردی بین 4 و 6، درسته؟ بعد من به 10 میگم 10 بره، منو گردنی اون سایدم ول میکنی، 3 مشکوکی هم که داشتن شهر میزده ول میکنی، 4 و 6. البته این چالشی که خانم 6 بلافاصله به من داد برای من مشکوکه. من بیشتر رو شما فکر میکنم چون خانم 6 خودش هم مشکوکه. این چالش رو به من داد که بیام رو گردن شما. بچرخ، هدفدار بود به نظر. چون من کلا هدفدار زندگی میکنم. ببین محسن، تو اصلا حرفایی که میزنی، اما محسن حرفایی که میزنی همش باگه. اصلا هر چی که میگی نقض جمله قبلی تو میکنه. تو وقتی اون محسن قطعی شهروند داری دیگه، 1 و 2 هم بهش زدن، چرا به اونا نمیزنی؟ چرا مسیرت از اونا نمیذاره؟ چرا علی مولا که کلا، چرا فقط تصمیم گرفتی منو بزنی؟ تو فقط چالش میگیری هی منو شارژ میکنی. من امروز به تو رأی میدم عمو محسن. ببین یاشار نو، تو خودت به مهرداد گیر میدی، به عمو مهرداد که تو مایک 10 سیت 10 فقط اکتی حسی گرفتی. خودت هم همین کارو کردی. قربونت، رو مایک 9 همین کارو کردی. من اصلا بچه در مورد محسن چیزی که در مورد کاپتان بهنام گفت، اصلا من کاری به بهنام، اصلا من تو معارفش نظری در مورد بهنام نداشتم. چالش رو برمیگردونم به 3 صحبت. ببین من نمیدونم کلا چجوری دارید بازی میکنید. من رو کارت خودم میگم. دیروز یه نفر من داشتم فکتا یکو میآوردم لایک داده، خب بعد گفته که آخرای حرف تو دوست نداشتم، به نظرم قطعی مافیایی. خب و امروز هم دوباره همونو گفته، هیچ حرف دیگه ای نداشته تو بازی. رفتار اما محسن خیلی شهروندی بود. یا اما الان ترنت باید فقط 6 رو تارگت بزنی. به نظرمش محسن 8 هم میتونه شهروند باشه، چون که داره به تو میگه تو اگه شهروندی یه نفر به اون داره تارگت میزنه که چرا به تو تارگت نزده و تو اونو شهروند کردی. یعنی اصلا ببین یه سری اتفاقا معارفه افتاده، یه سری اتفاقا روزی یک افتاده. من فکتی که برای عمو محسن آوردم فکت معارفه بود، چون خودش باید نقطه ایش اونجا شهروند داشتش یا اونجا مافیا می‌داشت، اما اونجا هیچ کار نداشت، فقط گفته بین 6 و 7 مافیاست. حالا اینو کار نداریم. این آدرس دادن خود نرگس امروز مشکوک بود، حرفت درسته، اما نمیدونم حرکتتون عجیبه. اما تارگت تو به 4 باز تارگت بعدیه. خب من 4 رو شهروند دارم. امروز بیشتر از عمو محسن من فوکسم روی 9 یاشار. 9 یاشار چی بود اصلا؟ بین 6 و 7 تو چی بود؟ حالا عمو محسن یه دلیلی داشت، تو هیچ حرفی برای گفتن نداشتی، فقط گفتیم من باهاتون اوکی ام، بین 6 و 7 مافیاست. تو چرا تحلیل نکردی این وسط شما رو 9؟ نه عجیب. چالش آیه خوشتر صحبت بفهم. نگاه کن فرد چلیک، اگر که مهرداد و مافیا داری باید اینجا بین نرگس و محسن هم مافیا داشته باشی. یا چون این وقتی من نرگس رو تارگت کردم دیگه گفت خوشدل من با تو بازی نمی کنم، خودم میخوام مستقلا سایت باز کنم. درسته؟ پرید رفت بیرون. بله. یه لحظه صبر. چند لحظه صبر کن. تایم. تایمت آره، تایم. نزدیک ریست. 15 ثانیه ریست میشه تا مایک شماره 6 برگرده.
دیوایس صداش هست ولی تصویرش نیست. صبر میکنم شما بله هر وقت گفتی تا برم. بله بله الان بفهمید 15 ثانیه از تایمت برو همه جا. مرسی. من صحبت کنم نگاه کنید. یه اما خانم نرگس یه کاپتان بهنامی بلند شده گفته یاشار رو من روی فکتی که دقت کرده به نوشتن و سرتکون دادن من شهروند دارن داخل دک. شما چطوری به بهنام تارگت نمی‌کنید مستقلا دارید یاشار رو تارگت می‌کنید داخل دک؟ درسته؟ پس کماکان بین 6 و 7 از نظر من مافیا هست. آیا فرهاد چلک میخوای دست رو بدی دست من یا میخوای با خودت با مهداد سایت بگیری داداش؟ چون از نظر من اینجا قطعی چرا بین 6 و 7 تو سولو فکت 6 آوردی؟ چیکار 7 داری دیگه؟ تو سولوش فکت 6 آوردی، الان شیشه به من میگه اما حسین تو باگی. خب اون امیر خوشتل سر دست خانم نرگس با شده گفته مافیای من تویی. من تازه داشتم بین 6 و 7 دنبال مافیا میگشتم، فکتا رو مجزا آوردم. ببین واقعا یعنی میشه چین 1 و 6 بشینه؟ 1 و 6 نمیدونم. این چالشی که به خوشتل دادم خیلی عجیب غریب بود. الان داری دو رو شربند میکنی خوشته؟ عجیب شد. مایک 4 صحبت شما کنه. چرا قبل من صحبت؟ آقا چرا انقدر عجیب غریب بازی میکنی؟ آقای شماره 3 خودت هم که همون کار شماره 6 رو کردی، الان آدرس خونه 6 رو دادی به شماره 7 بازی. مگه به همین فکت نمیگید 6 مافیاست که آقای شماره 7 لایک میدی به این حرفش؟ شماره 3 داره میگه 6 مافیاست چون آدرس خونه 7 رو داده به عمو محسن. خود 3 داره آدرس خونه 6 رو میده به شماره 7. چرا انقدر عجیب غریب بازی میکنید شما؟ 6 مافیاست یا خب من علت عصبانیت شما رو نمیفهمم. ببینید شماره 6 مگه اول بازی نگفت شماره 7 آدرس 7 رو نمیداد؟ 7 مگه خود نبودی 6 مشکوکه وقتی میگم 6 چرا من مشکوکم شماره 7؟ چرا من مشکوکم؟ اگه شما دارم بین شما دو تا هست دیگه، من نمیگم که تو مافیه. ناراحتی چیه؟ اما متا چجوری شماره 3 بره بیرون وقتی شماره 8 داره میگه شهرونده؟ چجوری شماره 3 رو میخوای بکنی بیرون؟ من نمیگم شهرونده ولی یه نفر شماره 8 گفت اون شهرونده، چجوری اون بره بیرون سایت بره سایت مشخص بشه؟ ببینید من فکر کنم فعلا 2 و 5 شهروندم میشه با دستشون بازی کرد. 6 7 10 رو من مشکوک دارم. تو اینا من مشکوک زیاد دارم. چالش میدم به فراد 41 بعد از من. ببین های خوشدل، تو که مافیای قطعی نداری. الان هم این میگه 2 و 5 شهروند دارم، 5 هم که گفته مرداد مافیای ما. خود من مستقل با 2 سایت گرفتم، الان هم میگم 3 تو 3 و 4 مافیا هست دیگه. ساید این ور باز کنید. از دیروز تا حالا رو گردن 3 تازه محسن میخواد گردنش بگیره. مال این صحبتان نیستین. یا یاشار بدین بیرون. آقا شما نمیتونین مافیا بدین بیرون، ما خودم میتونم. یا یاشار تو موقعی که این 5 فراد بهم تارگت زد 2 گردن گرفتم، پشت 2 و 5 برامو شهروند کردی. تو من کارتو فراد 41 ما شهروندم ای کارام. اگه مافیای بیاید سمت ما، اگه نیستی بذار بازیمو بکنم. همین نوع یاشار رو به ساید خودم میدم بیرون. فکت شهروندی که براش آورد شماره 2. قربونتون من برم. الان اینجوری به من میگی دیگه نه سمت من، دلم میریزه نمیتونم بیام، ولی به نظرم همون مرداد مافیایی حقیقت. ببین آقای علی مولا 3 مافیاست، منم قبول دارم با شما. به نظرت یاراش کیان؟ یار در آوردی براش؟ در نیاوردی، ولی راحت بود به نظرم یار در بیاد. ببین یاراش کجان؟ منم، نرگس، یمان. چرا اینجا تارگت نمیزنیم؟ ما معرفه تارگتش کردیم، امروز یه جای دیگه داریم تارگت میکنیم. تو هم مشکوکی آقا. نگاه بین محسن علی مولا متشکرم.
روز یک با معارفه ها تموم شد. میخوام رأی گیری آغاز کنم. اگه یه رأی اشتباه یا به خاطر کندی اینترنت بالا و پایین بود، داورا تو پیوی به میگن. پس خیالتون راحت از دادن رأی، یا هیچ کسی استرس رأی دادن نداشته باشه. اول میخوام یک رأی امتحانی بگیرم ببینم وضع نتایج شما چجوریه. رأی گیری برای گاد بازی 1001 1002 فریز عالی هستش. متشکرم. همینجوری پیش بره. من نتم الان خوب جواب ده. 4 رأی دفاعی است از مایک 1 به طرف مایک 10. رأی گیری برای مایک شماره 1 1001 1002 فریز 2 رأی تأخیری بود. رأی گیری برای مایک شماره 2 کاپیتان 1001 1002 فریز 1 رأی. رأی گیری برای مایک شماره 3 محسن 1001 1002 فریز 3 رأی. رأی گیری برای مایک شماره 4 علی مولا 1001 1002 فریز 1 رأی. رأی گیری برای مایک شماره 5 فرهاد تلویه 1001 1002 فریز 1 رأی. رأی گیری برای مایک شماره 6 نرگس خانم 1001 1002 فریز 2 رأی. رأی گیری برای مایک شماره 7 یما 1001 1002 فریز بینگو. رأی گیری برای مایک شماره 8 عمو محسن 1001 1002 فریز بینگو. رأی گیری برای مایک شماره 9 یاشار 1001 1002 فریز 3 رأی. رأی گیری برای مایک شماره 10 عمو مهرداد 1001 1002 فریز 4 رأی. تک دفاع مایک شماره 10. یک نفر تارگت، یک نفر کاور. کاور میدم به یاما، تارگت میدم به فرهاد 41. اول تارگت بعد کاور در حد 30 ثانیه. برو. اول تارگت فرهاد 41. اگه صدامو داری. خب بله صداتون رو دارم. آقا یه بفرمایید. لحظه گوش بده. بین این عمو محسن و علی مولا که قطعی مافیا است. ببین عمو مهرداد، من فکتایی که میارم و باید دیباگ بکنی. شما ترن معارفه فرمودی که با امیر خوشدل بازی میکنی. فرض کن شما تو با هم مافیا کردین بیرون. چرا درخواست بازپرسیت این بوده که با امیر خوشدل بیای بالا؟ فکت دومت، تو گفتی 6 و 7 مافیان چون وقتایی که محسن داشته به 1 و 2 تارگت میزده لایک دادن، ولی راجع به خود 3 صحبت. خب اینا بیس مافیایشون 3 بوده، با 1 و 2 هم دیالوگ کردن، چرا باید بخوان 1 و 2 رو تارگت بکنن؟ اینا متشکرم. آقا این همه جنگ توی روند بازی بود، آخر مهرداد بنده خدا مایک 10 با 4 تا رای میاد بالا، مگه میشه مافیا باشه؟ حالا اینا رو میذاریم به کنار، رای دهنده مهرداد رو تحلیل کنیم. آقای امیر خوشدل نمایان دک مافیا، ارور خارمادر روز یک بازی بین من، عمو محسن، نرگس، یاشار نمیتونه از پوزیشن خودش بیشتر از یه دونه مافیا داشته باشه. خودش فرهاد 41 کاپیتان بهنام رأی دادن به این مهرداد مافیا، یه دونه مافیا بین 3 و 4 داری، مافیا سومت کجاست؟ خودتی. تموم. امیر خوشدل تمام به مهرداد این بچه‌ها چند لحظه صبر کن عمو مهرداد. خواهش میکنم زمان دفاعیه اکتی از بچه‌ها نبینم. بفرمایید. 45 ثانیه یه ترم دفاع. فقط 41 میگه چرا شاید مافیا دادی رفت بیرون، چرا با هم بیان بازپرسی؟ سلطان اومدم تو دفاعی تارگت رو میگرفته، گفتم سایت قبول میکنم، سایت قبول میکنم، تارگت خودم گرفته، مافیا نداشته بده بیرون. این به نام گفتم 3 بره بیرون سایت 4 در بیاد، به نام به ما گفت بیا برو بیرون. یعنی باز خودش به ما هم به 3 رای داد هم به من رای داد. ببین منو شهروند به ما رای نده، با همین امیر خوشدل میام بالا، فردا میام تو بازپرسی. ببین فراد چه دیگه تو شهروند نیستید، برای ما 1 2 4 9 به ما رای دادیم، ما تو شماها مافیا با کارت خودم بازی میکنیم، تو شماها مافیا در میاد. میگی 3 مافیا 4 3 شهروند 4 مافیا، خب بذار سایدش. متشکرم. دفاعی دوست عزیز رو شنیدین. میخوام رأی خروجه. رأی خروج برای مایک شماره 10 1001 1002 فریز 4 رأی. وصیت داری عمو مهرداد. این بچه‌ها اشکال نداره، ما رفتیم بیرون اصلا هیچ مسئله‌ای نیست، چون آلین کردن. فردا 1 و 2 میاری بالا.
اگه من خون شهروند، من چیزم نیستم، بازپرسم نیستم، فردا یک فقط میره بیرون. گفتم سلطان سایدت قوی میکنم، مافیا نداشته ما نمیره بیرون. تو همینایی که هم به ما رأی یک دادن، هم رأی دو، یک دو چهار نو، هم رأی یک دادن، هم رأی دو. فردا یک و دو یا یک و چهار، یک و پنج فراد کنید، اینا داخل بازپرسی هم. من بازپرس نیستم. اگه من خون مافیا ملغا کن، قطعی شهرونده. فردا امیر خوشدل میدین بیرون. فردا فقط یه امیر خوشدل تو رای خروج های ما دنبال مافیا میگردیم. فردا فقط یک میره بیرون، یعنی تارگت ها تو یک و پنج فقط. یک پنج آقای فراد چی؟ متشکرم عمو مرداد، ممنون که در جمع ما بودی. لطفا تصویرتو ببند. عمو مرداد بیار پایین. 9 تا پلیر تصویرشون بسته که بریم فاز شب. هیچ تصویری باز نباشه. با اعلام من 3 2 1 روز میشه و شهر بیدار. استعلام وضعیت میخواین؟ اولین استعلام وضعیت شما تایید میشه. از جمع شما خارج شده یک شهروند و اما بازپرسی داریم بین مایک شماره 8 و مایک شماره 1. هر کدوم 30 ثانیه دفاعیه با توجه به چرخش، اول 8 و بعد 1. عجب بازپرسی. عمو مرداد مشخص بود شهروند بازیه، تو سیت 10 بازی با 4 تا رأی اومده بالا، با 4 تا رأی هم رفته بیرون. بین اون مشکوکایی که رأی دادن به شهروند میدادی بیرون. من که شهروندم، رأی میدید امیر خوشته میره بیرون، ساید اون ستای دیگه هم در میاد. یقینا تو اونا. بعد آی فراد 41 بین عمو محسن و علی مولا مافیا هست که جفتمون بینگو نشستیم تو شهر. آره بعدا حساب دفتری شما هم میرسه. مرسی. من صحبت کنم. من که حرکتم سوپر شهروندی بوده. یه نفر گفته آی خوشتل میخوام باید بازی کنم، گفتم نه داداش، اونجایی که تو تارگت میزنی از نظر من شهروند نشسته، من نمیخوام تو با من بازی کنی. از نظر من تعداد زیادی شهروند تو رأی خروج های آقای عمو مهرداد بوده. آیا عمو محسن تو دیروز ساید گرفتی دیگه، اون سه رو شهروند داری، 4 مافیا داری، تو ساید مستقیم گرفتی داخل بازی. برو بیرون در بیاد بین 3 و 4. من خودم و مهداد مافیا نداشت داخل بازی، تا آخرین لحظه هم داشت آجی عمو مرداد میگفت تو فردا بری بیرون، تو رو مافیا نداشت، رأی 2 کشیدی زیرش، تو داشتی. ببین بازم استاپ با عرض معذرت. تایمش ریست میشه که مایک شماره 5 از بازی پریده. مایک شماره 5 هم برگرده. مایک شماره 10 مهرداد رو بیار پایین. فراد کیتو متشکرم. بچه هیچ گونه اکتی نبینم تا وقتی که مایک شماره 5 بوده از بازی پریده برگرده. متشکرم از شما.
لطفا تصویر بسته که مایک شماره 3 مایک شماره 4. متشکرم. مایک شما متشکرم. جان اگه استیبل شدی میتونی تصویر بدی که بگم تصویر باز بشه. مایک 5. فرهاد صدامو داری؟ تصویر رو بدید تو تصویر استیبل بشه میگم تصویر رو باز کنم بچه ها. تصویر رو باز بشه ببینم فرهاد بچه ها. فرهاد تصویر منتظر تصویر فرهاد هستیم که فرهاد تصویر بده ببینم با اون دیوایسش میاد یا همین دیوایس رو تصویر میده. فرهاد اگه صدامو داری میدونم بعضی اینترنت های اینجا خرابه. امیدوارم استیبل بشی که بتونی تصویرتو داشته باشی فرهاد. بازم پرید. صدای من دارین؟ الان صدات هست. آره، من دارم تصویر صداتون رو دارم، فقط باید با گوشی وصل شم. میخوان صحبت کنن میبینمش. منتظر میمونم که تصویرت بیاد فرهاد چون باید تصویر داشته باشی که بتونیم ادامه صحبت رو بریم. بدون تصویر حاج نبی ادامه بدین، مشکلی نیست. پس چند ثانیه مونده بود مایک شما عمو محسن؟ من دور دوم صحبتم هنوز شروع نکردم حاج نبی. 30 ثانیه بفرمایید. ببینید بچه ها، یه نفر تو سیت یک بازی فردای بعد معارفه بلند شده یه شیش تولید کرده به 3 هم زده، تصمیم گرفته به 3 رأی بده به 6 رأی نده. شیشه تو این بازی کلهم اجمعی یه دونه تارگت داشته عمو محسن، از 2 نفر هم تارگت خورده، باز تصمیم گرفته نه به من رأی بده نه به امیر خوشته. امیر خوشته تو دوگانه 6 و 7 فکتای 6 رو آورده، ولی توی چالشی که من بهش دادم برگشته گفته بین 6 و 7 مافیه. رأی میدین امیر خوشته. اما محسن عزیزم، من شهروندیم اینقدر شوه نمیتونم بهم تارگت بزنم. چیکار کنیم ها؟ تو به نگاه کن الان بین 6 7 نباید تارگت بزنی وقتی من و تو داخل بازپرسی هستیم. یعنی بازپرس واضحا نشسته اینجا استاد. بعد من که به 3 اصلا رأی ندادم، من یه دونه تک رأی دادم به شماره 10 چون از نظرم تیماپ شهروندیم داشته تارگتش میکرده. برو بیرون، تو 1 و 6 رو با هم مافیا داشتی که الان یه دونه بازپرس اونجا نشسته. چیکار کنیم الان؟ متشکرم. به جز این 2 دوست عزیز بقیه تصویر بسته بریم یه خواب نیمروزی. تصویر بسته. پاسپورت عزیز اگه تو بازی هست ادامه یا کنسل، لایک و دیسلایک نده، نوشته ادامه یا کنسل. برای من آیدیم تو بات هست، اگه کسی آیدیمو نداره به عنوان گرداننده آیدیم هست به من پیغام بده.
و اعلام من. 3 2 1 تصویر باز. فکت بازپرسی به اجبار. 2 مشت بالا. امیر از مایک 9. امیر جان دست بیار بالا. دست نمیبینم من. مایک 1. 1 رای. مایک 1. مایک 7. 1 2 رای. مایک 6. 8 1 رای. مایک 4. 1 3 رای. مایک 5. مایک 4. 1 چند رای بود؟ 1 و 2 و 3 و 4 و 5. 4 رای. مایک 3. 1 5 رای. مایک 2. 1 6 رای. وصیت داری؟ مرسی. من وصیت کنم. بین 6 حرف یه دونه بازپرس نشسته، یه دونه مافیا نشسته. فرهاد چلک از نظر من قطع به یقین شهرونده. من به شهروندیش رسیدم. من رو که خوند شهروند، همین رو یاشار رو از بازی خارج میکنید. کنید همین که من رو خوند شهروند، یه دونه وصیت کردم دیگه، یاشار رو از بازی خارج میکنید. حالا فکتش رو بیارم چرا یاشار رو باید از بازی خارج کنید. من گفتم از نظر من تعداد زیادی شهروند تو رأی خروج اون آقای عمو مهرداد بودن. پس این اگر ذهنیت شهروندی بود هیچ جوره نمیتونست به مافیای من برسه. من رو همین که خون شهروند نگاه کنید، به سطح بازی من توهین کردید. اگر جای دیگه تارگت بزنید به سطح بازی خوشتر توهین کردید. متشکرم. تصویر رو ببند. همین خوشتلو بیار پایین. سایت سفید شهروند. سر صحبت رو آغاز میکنیم از مایک 9 به طرف مایک 2 با چالش. بفرمایید. شیش صحبت میکنه. ببین امروز فقط عمو محسن میره بیرون. امروز فقط. ببین دیروز خیلی خوش پلی بازی در آوردم، اصلا من به تو کار نداشتم. من نه به تو رأی دادم نه به خوش. من فقط به نوح یاشار رأی دادم. به نوح یاشاری رأی دادم که به یه شهروند رأی خروج داده، به دوم شهروندم رأی داده. تو چینت منو 1 بود دیگه. امروز تو میری بیرون، من به یاشار رو 8 رأی میدم. به یاشار رو 8 رأی میدم. فقط این 2 تا میرن بیرون. هیچ کس دیگه حق نداره دیگه نظر بده. شماهایی که رأی دادید. شماره خیلی عجیب منو وصیت میکنی. تو گفتی 5 شهروند، منم گفتم شهروند، با دستش بازی کردم، تارگت کردم، شما رفتی بیرون. بعد تو به همراه من یه جرمی مرتکب شده که شماره 8 نکرده اون کارو. من به کی رأی بدم؟ بعد شو شهروند شماره 5 هم به خودت رأی داد. چجوری منو وصیت میکنی جای بازی؟ ببین 5 رو من هنوز کماکان شهروند دارم. اگر تو میگی 2 هم شهرونده، به نظرم یعنی 4 تا شهروند شاید رأی داد به چیز. اگر 2 شهروند باشه. 8 واسه من مشکوک هست. 8 واسه من مشکوک هست. یه دونه هم بین 3 و 4 میتونه نشسته باشه. 4 لبخندی زدی وقتی که شما یک رفت بیرون. نمیدونم. بازم 5 تا چالش بگیر ببین چیکار می‌کنی. چالش میدم علی مولا بعد از من صحبت کنه. نرگس تو دیروز 4 نفر رای دادن به شهروند، امروز که من تو بازپرسی بودم چند نفر دیگه باز رای دادن به شهروند. تو چرا چون من به تو تارگت زدم؟ یه دقیقه گوش کن، شاید من اشتباه از محسنم حتی مثلا کاور کرده باشم، نمیدونم. ولی خیلی جالبه دیروز 4 نفر به همراه اون امیر خوشدل رای دادن. امیر خوشدل میگه فرهاد قطعی شهرونده. اون قطعی شهرونده تو داشته بین من و 4 دنبال شهر مافیا میگشته. یما برگشته گفته 4 علی مولا قطعی شهروند من تو این بازی. نمیبینم مثلا فرهاد مثلا مسیرش از یما بگذره. در رفت بازی دستم. ولی بعد نرگس تو بین اونا که رأی خروج دادن و به شهروند رأی دادن تو محسن بازپرسی تو میوت نمیشی چرا؟ نمیدونم. متشکرم. چالش از چالش آیه شماره 9 چی گفتی الان در مورد علی مولا؟ گفتی علی مولا لبخند زده. آره
کاپتان بهنام مگه خودت با من و 10 رأی ندادی به این شماره 3 شد 3 رأی؟ چطوری به 10 رأی خروج دادی؟ چطوری به 10 رأی خروج دادی؟ سر تکون میدی الان؟ یه نفر تو سیت 10 بلند شده گفته شما این کاره نیستید، بکشید کنار، من میخوام مافیا بکنم بیرون. گفتم 2 مافیا. چلک صحبت. ببین علی خاوری، من شهروندم، با هم بازی نکردم. خب شهروندای بازی دارم میگم یه مسیر رستگاری داریم، نوحه رو به خونه مافیا، پس جای دیگه ای نمیخواد دیگه تارگت بزنین. آقای امیر خوشدل وصیت کرده شماره 9 مافیاست. پس ببین علی خاوری، میدونی چجوری من بازی رو میبینم؟ بین عمو محسن و نرگس باشه یه دونه است، بین 3 و 4 باشه یه دونه است. تو اگر شهروندی باید از بین من و بهنام و یاشار یه مافیا داشته باشی دیگه، درسته؟ امروز یاشار رو بکنیم بیرون. استاد هانتر بود شماره 1. ببین فرهاد، من حقیقتا از تو نمیپذیرم انقدر عجولانه روز یک رای بدی داداش. من به سطح بازیت احترام میذارم، به تارگت میزنم. ببین نه، یاشار که امروز میره بیرون. چرا؟ چون تو اصلا نمیتونه امروز 3 تا مافیا بچینی. 4 و 2 رو که شهروند داری، بین 3 و 4 یه دونه داری، بین نرگس و محسن یه دونه داری. تو دیروز بازی بین 6 و 7 مافیا داشتی، یه رأی خروج دادی به یه شهروند بازی، درسته؟ در صورتی که نمیتونستی به اون رأی بدی. من کاور این شماره 10 رو گرفتم، تو باید آدز میذاشتی من مافیا میدونم اون شهروند، نباید به اون رأی میدادی. 2، میدونستی من دیروز تارگت زدم توی تا دفاعی به امیر خوشدل، مگه بین من و این شیشه مافیا نداشتی؟ میدونستی که من جو به اون تارگت زدم، چجوری دوباره امروز رأی بازپرس رو دادی به شماره 1؟ این یاشار 9، فقط 9، اصلا 2 نفر. مایک 6. به کاپتان بهنام میدم، من برگرد. کاپتان بهنام یاشار که میره بیرون امتیازش هم واسه منه، نمیذارم کسی امتیازش رو بخره. من از اول دیروز تک رأیم یاشار بوده. ببین عمو محسن، تو خودت تو دفاعیت به کسی تارگت زدی که رأی نداده و یاشار اعتقاد داشته که من یار فرهادم. یعنی به این چیز گفته اگه مهرداد اگر مافیا باشه نرگس هم یارشه. من که به اون رأی نداده بودم. تو چرا؟ من اصلا تو بازپرسی نمیخواستم به تو رأی بدم. دیروزم به تو بهت گفتم خوش پلی بازی در آوردم، بهت رأی ندادم، ولی تو بازپرسی گفتی به منی تارگت زدی که رأی نداده بودم، مسیرت از من نمیگذشت. پس تو اگر 1% شهر پا میشی فقط یاشار رو گردن میگیری. یاشار رو گردن میگیری. اگه من که دوتاتون به دوتاتون رأی میدم، چون من نظر من دوتاتون مشکوکه. کاپتان بهنام هم خیلی مشکوک. خب یار یاشار هم در اومد. خانم نرگس، شما پوینت ایشونو میخواید؟ شما اولا که میدونی مافیاست، دوما که یادت دیروز بهت گفتم چالش هدفدار دادی به من که اون مرتادو بزنم، یادته این حرفو بهت زدم، گفتی من همه زندگی من. آقای یاشار هم منو شهروند داره هم 4. میتونه یه شهروندی که با 3 نفر رای کشیده شهروند خارج شده از بازی بگه اون دوتایی هم، اون 3 نفری هم که با من رای دادن هر 3 تا شهروند بودن، کارت یکی رو شده شهرونده. چجوری من و فرهادو با هم شهروند داری؟ شما ما چند لحظه صبر کنید که تصویر ما که شماره 5 بیاد. بازم با عرض معذرت تصویر بسته که ما که شماره 5 اومد. صبر کنید اومد. ببینیم تصویرش میاد یا نه. فرجان صدای من داریم؟ اداد هست، بفرمایید. نوبت تو بود یا مایک چاپ؟ فرهاد مایک 5.
فرهاد صدامو داری؟ تن فرهاده درسته؟ یه لک ببینم. تن فرهاده. فرهاد اگه صدامو داری فریز شده بازم. تن صحبتته با چالش. چالش از کسی نمیتونیم بگیریم چون کی رفته بیرون باید چالش بده. دست خودتون رو خسته نکنید، دستا بیارید پایین. الان تصویرتو داریم فرهاد؟ منو دارین؟ صدات هست الان. خیلی عذرخواهی میکنم از همه، میدونم از صداتون خورد شد. چالش بک میدم به یما بعد از من صحبت. ببین علی خاوری صحبت کن. ببین فرهاد، حالا من یه دیالوگ با تو میکنم. به نظر من عمو محسن و کارتل و علی مولا بینشون دوتا مافیا نمیتونه باشه، یعنی سخته. چون هم محسن دیروز رفتش که ساید 3 و 4 رو باز کنه، به نظرت مافیاس میره ساید یارش رو باز بکنه؟ پس سخته برام. پس اگر تو شهروندی 9 مافیا باشه باید بین 2 و 6 یه دونه مافیا تولید کنی تو از پوزیشن خودت. این دیالوگ من با توی کاپتان بهنام. یه نفر به چالش داده ده رو بکوبی، پس چرا بهش رأی خروج دادی؟ تو میدونستی این چالش داده تو شارژ کنی، چرا رأی خروج تو انداختی زیرش؟ مگه نوحه رو دیروز کاور نمیکردی؟ اکتی شهروندش داشتی. شکرم. آقا من صحبت کنم. ببین به نظرت مثلا کاپیتان بهنام، کارتال، مولا، من، تو، نرگس، محسن مافیا باشیم امروز مافیا میره بیرون؟ مسیر رستگاری اینه که 9 مافیا باشه، یعنی شیک میک نمی‌کنی. شماره یکه من مثلا فرض کن باید گادفادر باشم دیگه، کارگاه هانتر بوده دیگه مشخصا که منو وصیت شهروندی کرده امیر خوشتی اونجوری وصیت. پس من گادفادرم، چرا باید روز یک سایدمو باز کنم؟ اوکی، اگه گادفادرم باشم سایدمو باز کردم، پس باید تو بلوک رأیگیری عمو مهداد یارام شرکت نکرده باشن دیگه. یارام باید بیرون باشن. باید بین تو، نرگس و محسن یار داشته باشم و بین شماره 3 و 4 که به همشون تارگت زدم. امروز یه رأی بدین یاشار بره بیرون، علل حساب یه ذره جلو بیفتیم. محسن صحبت کن. کاپتان بهنام، الان نرگس تو روز وقاعت اونجایی که موزه دستشه من زیر تارگتم داره یارشو تارگت میکنه که امتیازشو بخره. آره، بعد مگه تو نوحه رو با سرصحبت دیروز صحبتت این نبود که نوحه دقت میکنه قطعی شهرونده؟ چجوری الان 9 و 6 که اصلا شو شهرونده الان با این بازپرسی امروز؟ چجوری تو داری به اون تارگت میزنی؟ دیروز گفتم عجیب غریبه دیگه. آقای شماره 5 من میگی با خودت 3 رو مافیا دارم، بعد میگی علی مولا مشکوکه. کاپتان بهنام با دست من و شماره 10 رأی داده به 3، شده 3 رأی، بعد رأی کشیده زیر شماره 10. الان داره میگه 6 مافیاست که میدونه 9 مافیاست، یارشه، میخواد یارش رو بفروشه. دمش گرم کاپتان بهنام، تو دیروز شهروند کردی بیرون، این خانم نرگس امروز میخواد یارش رو واسه ما بکنه بیرون. شما که نتونستید مافیا بکنید بیرون، بذار خانم نرگس یارش رو بکنه بیرون. کاپتان بهنام تو این بازی مافیاست، 3 مافیاست. اگر اشتباه نکنم 2 3 9 میشه چین مافیا، چون من ابو محسن رو شهروند دارم. 6 و 7 هم که دیروز گفتم شهروندن، گفتم نزنید به 6 و 7. چطوری دارید به 6 و 7؟ شکرم. چالش کی میخواد؟ 9 صحبت کن. ببین خانم شما شما شهروندی، خب منم شهروندم. ببین همون من نمیدونم چرا اونجوری شماره یک منو وصیت کرد. ببین عمو مهداد و شماره دو منو شهروند کردن. عمو مهداد داشت به من دیسلایک میداد به مافیای من. بعد اونجا گفت من گردن میگیرم، من نباید رأی دو بدم. بعد رأی دو دادم تو بازپرسی نفر اولم. به نظر شما من باید به کسی که رأی دو داده رأی بدم یا به کسی که تو
دستش آلوده نشده به خونه یه شهروند رای بده. چی کار داری اگه شهروند؟ چرا من نداری؟ ببین به نظر من دو که مستحق تره واسه خروج های فرهاد شهروندی، هفته شهروندی. دوه دهه پا شده گفته من با 2 ساید میگیرم دیگه، درسته؟ 2 با 10 رای دادن به من. تو 1 3 تا رای داشت، من بهش رای ندادم. 2 به من رای داده، من آوردم 3 تا رای با این 4 که به نظر من قطعی مافیا است. یعنی اگه 9 هم مافیا باشه 2 4 9 باید چین مافیایی باشه. پس امروز من میگم اگه 9 مثلا میخواید برید بیرون برید، و 2 4 هم قطعا یارشن. یعنی این 4 الان داره سایت جدا میکنه با اینا، داره من تارگت میکنه. تو از کل بازی هیچی نداشت، این 4 هیچی نداشت تو بازی. یعنی بگی یه فکت آورده، یه تارگت به جز من جای دیگه زده، یه کار دیگه، هیچ کاری نکرده. 4 که قطعی مافیاست. یعنی 4 رو امروز سیف میتونید به ساید من برید بیرون، ولی نمیدونم 9 میخواید برید 9 برید بیرون. چالش میدم به آقای علی مولا بعد از من صحبت کنم. علی مولا کارت تو دیدی شهروندیه، کارت عمو مهرداد هم رو شده شهروندیه، کارت منم داداش شهروندیه. ما 3 تا رای کشیدیم زیر این آقای محسن، دفاع هم نیومده. خب محسن که قطعی مافیاست. چینش رو نگاه کن، میگه 2 4 9. چین خودت هم چینی که زدی 2 نمیدونم 9 و یکی دیگه، هر چینی بچینید 9 توش مافیاست. پس امروز رای میدید آقای شماره 9 میره بیرون، منو فردا بدید، من یارشم دیگه، من میخوام بفروشمش دیگه آقای محسن دیگه. چرا به 9 رای نمیدید؟ چرا الان با 4 ساعت گرفت؟ تو مگه 2 4 9 نیست چیزه؟ فقط 9 باید بره امروز بیرون، فقط 9 باید بره بیرون. اما محسن شیشه رای بازپرسیش به شما عجیب بوده، من به خاطر این بهش زدم. متوجه نشدی الان؟ یعنی میتونه سر رو آگاهی باشه، بعد الان خواست پوینت 9 رو بخره به نظر من. میگه 9. آقای شماره 3 این 9 گادفادرته. این مدلی شیک نمیکنن که، این مدلی شیک نمیکنن. خب من که گفتم 9 بره بیرون، میگی 2 و 4 هم یارشن، میخوام یارمو بکنم بیرون، رأی میدی بهش؟ رأی میدی به شماره 9؟ مگه نمیگی 2 و 4 یار 9هن؟ رأی میدی به شماره 9؟ امروز یه رأی به شماره 9 بدید، یه رأی به این شماره 3 بدید، هر کدوم برن بیرون گل بازی ادامه داره. متشکرم. 8 نفر تو بازی هستن. 4 رای دفاعی است از مایک 9 به طرف مایک شماره 2. یه دست بیار بالا فرهاد ببینم استیبلی. بله. اول یه رای گیری میکنم برای گاد بازی. 1001 1002 فریز. علی مولا داخل بازی تو، پس احترام بذار رای بده وقتی. متشکرم. رای گیری رو آغاز میکنم از مایک 9 به طرف مایک 2. رای گیری برای مایک شماره 9 یاشار. 1001 1002 فریز. 1 و 2 و 3 و 4 و 5 و 6 رای. مایک شماره 9 دفاع. رایگیری برای مایک شماره 8 عمو محسن. 1001 1002 فریز. بینگو. رایگیری برای مایک شماره 7 یما. 1001 1002 فریز. بینگو. رایگیری برای مایک شماره 6 نرگس خانم. 1001 1002 فریز. بینگو. رایگیری برای مایک شماره 5 فرهاد چلیک. 1001 1002 فریز. بینگو. رایگیری برای مایک شماره 4 علی مولا. 1001 1002 فریز. 1 رای. رایگیری برای مایک شماره 3 محسن. 1001 1002 فریز. 1 رای. تصویر بده فرهاد چلیک. متشکرم. فرهاد یه دست رایگیری برای مایک شماره 2 کاپیتان. 1001 1002 فریز. 3 رای. تأخیری بود مایک ده. تک دفاع مایک شماره 9 یه تارگت یه کاور. انتخاب کن. میبندم اگه بشه. میبنده. خواهش میکنم اکت نبینم. 45 ثانیه دفاعی مایک 9 بفرمایید. ببین من قطعا که الان خروج پیدا میکنم با این وضعیت 4 5 نفرم تارگت دستشون بودم بالا و شهر قطعا میبازه. شماره 1 بعد بازی به من بگه که چرا منو وصیت میکنه. ببین روز اول ما یه تیم شهروندی تشکیل دادیم، شماره 10 گفتم من سایدم با شماره 9 در میاد. خب من رای 2 کشیدم زیرش دیگه.
بعد اومدم بازپرسی شماره 1 و 8، من به کی باید نفر یک رأی میدم؟ بعد 5 و 1 5 و 2 هم همون کار انجام دادن. چرا من اینجوری وصیت میکنم که من برم بیرون؟ پس باعث باخت این شهر شماره 1، بازی منم خراب کرد. تو هم شماره 10 رو انداختی بیرون، هم خودت رفتی بیرون، هم منم وسط اشتباه کردم. من سه تا مافیا یه دونه شهروند بزنه تمومه دیگه. من شهروندم، من دارم میگم شهروندم. آخه من نمیدونم من فرق منو با 5 چی بود. اونو میگی متشکرم. میخوام رأی خروج بگیرم. رأی خروج برای مایک شماره 9 یاشار 1001 1002 فریز، قانع نشدن. وصیت داری؟ خب ببین، فکر میکنم که 6 شهروند بود، اشتباه کرد. 6 اشتباه کردی. حالا اگه موندی 3 و 4 یار فرضی من داشت 3 بازی میکرد، نمیدونم اون مستحق‌تر فلان اینا، تلاشی نکرد که من نگه داره. 8 روز معارفش خوب بود ولی از روز یک دیگه جوری شد. نمیدونم، فکر میکنم میتونه مثلا 3 7 8 اینا مثلا شلوغ باشه مافیا اگه موند. اگه هانتر تو بازی هست به اینا متشکرم. ببند. لطفا تصویرتو ببند و بیار پایین. تصویر بسته، میریم فاز شب. هیچ تصویری باز نباشه. همه پای سیستما به جز این دو دوست عزیز بقیه تصویرها باز. مایک شماره 2 با مایک شماره 3، به جز مایک شماره 2 و مایک شماره 3 بقیه تصویرها باز. مایک شماره 5 فراد، من تصویرتو ندارم. متشکرم. استعلام وضعیت میخوایم؟ یه بار من ندیدم. استعلام وضعیت میخوایم؟ دومین استعلام وضعیت شما تایید میشه. از جمع شما خارج شده یک مافیا. سر صحبت رو آغاز میکنیم از مایک شماره 6 به طرف بالا. 6 7 8 4 و 5. با چالش بفرمایید. صدامو داریم مایک شماره 6 نرگس؟ چالش این صحبت کن علی مولا. به من دادی چالشو. آقای شماره 59 هم شهروند بوده، چیکار کنیم حالا؟ 10 شهروند، 9 شهروند. مسیر رستگاری شهر اینه که فقط 9 بخونه مافیا. تو 2 و 3 کی مافیا بوده، کی آنتر بوده؟ یکی آنتر بوده بسته به تو آقای شماره 5. وصیتش طوری بود که یعنی بسته به من. گفت من به شهروندی شماره 5 رسیدم، نگفت 5 تا کیاس شهرونده. خب الان خودت نظر خودت چیه علی مولا؟ 2 مافیا بوده یا 3؟ 3 بوده. من کار به هم خیلی مافیا داشتم واقعا نمیدونم. من یعنی چینم 2 3 9 بود چون اون الان هم مثلا چالش هم گیرم نیومد. اون دوتا واقعا نمیدونم کی مافیا بوده. نمیدونم، صحبت کنید.
مایک 7 با چالش. چالش کسی میخواد؟ فراد صحبت. گیجم آجی. نمیدونم. ببین امامتون که منم استاد، یعنی باید امام بکنیم منو. آره اون چیزایی که میخوری داداش امام چرا نداره. 3 مافیا بوده، 3 مافیا بده بهت مسیر دادم گفتم منو باید تارگت کنی، یارش منم دیگه. یا باید مثلا نمیشه که من مافیا باشم بین نرگس و یما یه یار داشته باشیم بشیم چین 3، این که نمیشه. پس من اگه مافیا باشم نباید بین شعف یار داشته باشم. تو 8م که خودم تارگت کردم از روز یک، یارم کیه بین شماها؟ مشخصه که من شهروندم، چون اگر 3 مافیا متشکرم. به من حقیقتا نمیدونم بین دوست کی مافیاست، چون دیروز نرگس ام محسن شماره 3 و این که از بازی رفت بیرون به 2 رأی دادن، یعنی یه رأیش تأخیری شمرد نیومد بالا. این یکم برام عجیبه که مثلا 3 مافیا بوده 2 4 تا رأی داشته. نمیدونم من فقط نرگس رو شهروند دارم به نظر من، چون غیر اون هیچ کس نمیتونه اون نقشه باشه. از دید من نرگس فقط شهرونده. شما 3 تا باید 2 تا مافیا باشه. یکم عجیبه اگه 3 شهروند باشه باز مثلا 2 مافیا باشه 4 میشه مافیا. اما اگر 3 مافیا باشه 4 میشه شهروند، فراد 41 میشه قطعی مافیا. نمیدونم یه چالش رو بهم برگردون فراد تا موقع تصمیم میگیرم. چالش برای شهروند نرگس بعد از من صحبت کنه. چجوری اما الان نمیتونی بین اونایی که به مافیا شهروند بازی رای دادن مثلا فراد 41 مونده تارگت بزنی؟ ما که اینور همسایت بودیم به 10 رای ندادیم. نرگس هم که داری با نقش کاورش میکنی، علی مولار هم که روز یک شهروند داشتی دیگه. پس فراد 41 بعد برای تو قطعی مافیا باشه، چرا بهش تارگت نمیزنی؟ اونم 4 علی مولا تو بهش گفتی قطعی شهروند، من که نگفتم. او فراد داشته بین من و علی مولا دنبال مافیا میگشته، ما جفتمون بینگو نشستیم تو شهر. یک از یارای ما به ما رأی نداده امتیاز ما رو بخره. آره ببین فرهاد الان چرا تو امام شهری الان تو اینایی که هستیم تو جرمت از همه بیشتره ها. تو بین ما تنها کسی هستی که روز یک رای دادی به شماره 10، روز 2 هم به اون شهرونده رای دادی، 3 هم گفتی روز سوم. یعنی تو بیشتر از همه خطا کردی. قبول داری؟ یعنی خطا کردی دیگه قربونت. نمیتونی که الان تو امام شهر باشی. من اون محسن نیا کن اگه محسن مافیا بوده روز یک مسیر من محسن بوده تو نذاشتی ها. ولی من باز فکر میکنم دیروز چون متشکرم. چالش آقای شماره 5 صحبت کن. ببین علی خاوری مگه نرگس رو شهروند نداری؟ با نقش میگی کاورش میکنی. خب بین من و علی مولا هم که 2 تا مافیا نداری، قبول داری؟ چرا محسن رو گردن نمیگیری؟ ها؟ چرا محسن رو گردن نمیگیری؟ یار من کیه؟ ببین آقای علی مولا فرض کن 3 مافیا بوده، اوکی؟ من مافیا مثلا یار اون بودم، بین 6 و 7 قبول داری نمیتونم یار داشته باشم. به چه دلیل؟ به توی شهروند گفتم اگر 3 رو مافیا داری بین من و 6 و 7. متشکرم. الان شما رفت نمیدونی بین 2 و 3 کدوم هانتر بوده کدوم شهروند. به نظرت اگر 3 هانتر بود میبست به 2 یا میبست به منی که 3 روز بازی پامو گذاشتم بیخ خیرش ولش نمیکنم؟ ها؟ پس واضح 3 مافیا بوده 2 هانتر. الان نمیدونید چی بوده. 6 که شهروند دارید، 6 با نقش همتون شهروند دارید. خودم که شهروندم. ببین روز یک 6 و 7 تارگت میخوردن، بلند شدم گفتم آقا بین 6 و 7 رو رها کنید، امروز یه رأی به این شماره 3 بدید از بازی خارج چه رأی ندادید، رأی دادید شهرونده رو کردید بیرون. ببین 6 شهروند باشه بین 7 و 8 یه دونه بگیره ما شماره 5 شما میشی سیف مافیا استعلام مثبته، شما میشی یه مافیا. چالش
خاوری صحبت کن بینم. ببین فرهاد، چالشی گرفتی راه رستگاری فقط این بود 4 و 8 رو جفتی گردن بگیری. این کارو نکردی. پس امروز فرهاد چلوک میره بازی بیرون. چرا؟ حرفی که علی مولا زد به نظرم درسته دیگه. 3 اگه هانتر بود باید میبست، به 4 باید میبست دیگه، تاش به 2 دیگه نمیتونست ببنده. چون کل بازی داشت 3 و 4 رو تارگت میزد. پس فرهاد چلک امروز فرهاد چلک از بازی میره بیرون. آره دیگه، هم گادفادر داداش نش تو با چالش گرفتی فقط بعد 4 و 8 رو تارگت میزدی. چون خب آقای علی خاوری، من گادفادر اوکی، قبول داری بین نرگس و عمو محسن یه مافیا باید باشه؟ قبول داری؟ خب اگه منو بذاری مافیا، یار خودت که نرگس و شهروند داری، چرا باید عمو محسن رو 3 بار آمبول کنم بهش تارگت بزنم؟ ببین آقای علی مولا، یه لحظه فکتو گوش بده. مگه نمیگی 3 مافیا بوده استاد؟ 3 مافیا باشه، من مافیا باشم، دیگه نباید بین شو 7 یار سومم باشه، چون آدرس ستایی لوکیشن مافیا بهت دادم. پس یه یار باید داشته شما ای محسن. عمو محسن که خودم تارگت کردم. عمو مهرداد خدا چیکارت کنه با اون حرفایی که میزدی تو بازی؟ خدا چیکارت کنه تو بازی؟ نمیدونم آقا، هر کاری دوست داریم بکن. متشکرم. 5 دوست تو بازی هستن. 2 رأی دفاعی است. از مایک و شماره میگم که اشتباه نکنین. صبر کنیم که ببینم اون کی بوده اومد داخل دک. بله، از مایک 6 به طرف مایک 4 2 رأی دفاعی است. رأیگیری رو میخوام آغاز کنم. رأیگیری برای مایک شماره 6 نرگس 1001 1002 فریز بینگو. رأیگیری برای مایک شماره 7 یما 1001 1002 فریز 2 رأی. مایک شماره 7 دفاع. رأیگیری برای مایک شماره 8 ام محسن 1001 1002 فریز 1 رأی. رأیگیری برای مایک شماره 4 علی مولا 1001 1002 فریز بینگو. رأیگیری برای مایک شماره 4 فرهاد 1001 1002 فریز 3 رأی. مایک شماره 5 دفاع. 2 نفر تو دفاعی هستن. چون چالش داشتیم در مورد مایک 7 کی میخواد صحبت کنه؟ 4 4 صحبت میکنه. در مورد مایک 5 کی صحبت میکنه؟ میدم به عمو محسن. عمو محسن 30 ثانیه صحبت برو. آقا شهروند بازی امروز فقط رأی میده به شماره 5. میای شماره 7 به اون شهرونده روز یک رأی خروج نداده. رأی خروج به اون شهرونده نداده. هر کی رو بگیری مافیا، این شماره 5 میشه یارش. یا 5 و 7 یا 5 و 8. 6 هم که شهروند دارید. پس 5 سیف مافیا. امروز 5 رو میدید بیرون، فردا اون یکی در میاد. من بودم نبودم خودتون در میارید دیگه. 6 رو که شو شهروند دارید. امروز شهروند بازی رأی میده به شماره 5. من از پیووی کارت خودم صحبت میکنم. لازم من که نرگس دیگه شهرونده. علی مولا 3 داشته بهش تارگت میزده تو روز وقاحت. 2 نزدیک دفاع بوده. نیازی نبوده وقتی 9 شهروند اومده بالا مافیا تلاش کنه برای اینکه مثلا 2 مافیا رو بیاره بالا. پس 2 شهروند بوده، 3 مافیا بوده. 3 مافیا بوده، تارگتش 4. پس 4 6 8 شهروند بازی هستن. 2 تا مافیا بازی 5 و 7. یما الان امروز داره به فرهاد میزنه. امروز ولی رای میدیم به 5، فردا با یما دست نمیدیم. خب تو که منو مافیا داشتی چرا گفتی باسپورس بکشید زیر امیر خسرو؟ براش فکت مافیایی می آوردی، با نرگس داشتی چین میکردی. الان فکت قطعی شهروندی خودم میارم. خب ببین، از پوزیشن کسایی که نمیدونستم بین من و نرگس کی هست. درسته نرگس، اگه شهروندی خوب گوش بده اون حرفو. خب من دیگه نمیرفتم شات بزنم که آدز هانتر باشه اون وسط، میدونی، مستقیم ناتویی میکردم، بازی همونجا درجا تموم میشد دیگه. شات نمیزدم که مثلا احتمال داره مثلا هانتر بزنم یا نمیدونم رو این تن بزنم. متوجه حرفم هستی؟ مستقیم ناتویی میکردم، بازی رو تموم میکردم. اما مافیات نمیدونست تو اون پوزیشن کی عمو محسن شماره 1 آورده بالا. متوجه حرفم هستی؟ 4 رو بگیرم شهروند، پس رای بدین به فرهاد دیگه، به من رای ندین. خیلی فکر شهروندی خوبی آوردن دیگه، متوجه بشی.
علی مولا یه لحظه به حرفای من گوش بده. نرگس رو مگه شهروند نداری علی مولا؟ خودت مگه شهروند نیستی؟ منو بذاری مافیا، عمو محسن که نمیشه یارم. تارگت منو گرفته میگه یما با هم مافیان ولی امروز فراد چلیک بره، پس من یار داشته باشم یما میشه یارم دیگه. قبول داری آقای علی مولا؟ این اولین فکت. دومین فکت، من هم محسن رو تارگت کردم، هم یما کاور عمو مهرداد رو گرفت. کیو تارگت کرد؟ یک امیر خوشتل رو تارگت کرد. درسته یا نه؟ دیروز چی کار کرد؟ 9 شهروند رو کرده بیرون. من اگر مافیا باشم شما فهمیدین بهنام شهروند. یه لحظه گوش بده، فکت رو گوش بده، همینو میگم دیگه تمام کنم. متشکرم. 2 رأی خروجه. اول مایک 7 و بعد مایک 4 5. رأی خروج برای مایک شماره 7 یما 1001 1002 فریز. 1 رأی تأخیری بود. رأی خروج برای مایک شماره 5 1001 1002 فریز. 3 رأی. وصیت داری فراد جان؟ کیا بودن حاج نبی؟ وصیت داری؟ دیگه تمام شد دیگه، بازپرس من بودم. کیا بودن؟ متشکرم. تصویر باز که نقشه رو بخونم. نرگس بود و علی مولا، 2 تا آخری. همه تصویر باز بازپرس بازی بودن و یما روینتن بازی بودن. هر کدوم میرفتن بیرون 2 شهروند میرفت بیرون. تبریک به گروه خوب شهروند و مافیا. بازی بسیار قشنگی بود. امیدوارم بهتون خوش گذشته باشه. نقش ها رو بخونم برای 10 تا پلیر عزیز دوست داشتنی با اکتاشون. 1 خوشدل عزیز پزشک بازی بودن. 2 کاپیتان عزیز هانتر شهر بودن. 3 محسن عزیز شیاد بازی بودن. 4 علی مولای عزیز ناتوی بازی بودن. فرهاد 41 عزیز بازپرس بازی بودن. نرگس خانم گادفادر بازی بودن. یمای عزیز روینتن بازی بودن. عمو محسن عزیز کاراگاه بازی بودن. یاشار مایی که 9 شهروند ساده بود. عمو مهرداد عزیز شهروند ساده. روز یک عمو مهرداد رفت بیرون. اکت های شب 1 چی بود؟ هانتر بسته بود به 8 عمو محسن. شیاد زده بود به فرهاد مایک 5 فرهاد 41 بازپرس بازی. شات مافیا یما روینتن بازی. پزشک فرهاد بازپرس بازی را سیو داده بود. روز یک مایک 10 رو داده بودید بیرون که اون شب ما شات نداشتیم. کاراگاه استعلام نرگس گادفادر رو گرفت شهروند. بازپرسی رو که بین شماره 1 پزشک بازی 8 کاراگاه بازی انجام گرفت که همون روز وصیت مایی که شماره 9 رفت و بعد از اون شب بعدش هم شیاد زد دوباره به بازپرس بازی فراد 41. هانتر شهر بست به مایی که شماره 3 محسن شیاد بازی. شات مافیا کی بود؟ کاپیتان هانتر شهر. کاراگاه استعلام کی گرفت؟ کاپیتان هانتر شهر شهروندی که روز بعدش که همون روز فراد 41 رفت بیرون. این بود وقایع بازی. امیدوارم بهتون خوش گذشته باشه. نظر محترم داوران رو میشنویم و بچه ها با احترام دک رو ترک میکنن که شور داورا برای نتایج اعلام آرا. از هر داوری که آمادگی داره میتونه صحبت کنه. بفرمایید. با اجازه دوستان عزیزم من شروع میکنم. خسته نباشید بچه ها. بازی پرچالشی بود. حاج شما هم خسته نباشید. متاسفانه یه مقداری عجیب و غریب بود بازی برای خودم. یعنی من تیم شهروندی رو که دیدم، یه سری پلیرایی که خودم خیلی دوستشون دارم بازیشون رو، همشون شهروند شده بودن. البته اون مافیا هم اوکی، همشون خوب بودن ها، ولی یعنی خیلی توقع بیشتری داشتم. ببینید، فکر میکنم که اون زرگری که
3 و 4 با هم شروع کردن خیلی خوب بود، یه جایی خیلی به دردشون خورد. کاراگاه استعلام متاسفانه گادفادر رو گرفت، برای همین روندش اشتباه شد، وگرنه روز یک مافیا داشت تارگت میخورد. یعنی من روز یک شهروندا امتیازات بیشتری از من گرفتن به نسبت مافیا، چون همه داشتن مافیا تارگت میکردن، اما یهو شماره 10 اومد و با 4 تا رأی شهروندی از بازی خارج شد و خب دیگه بازی واقعا برای شهروند سخت میشه. حالا شماره 1 دکتر با وجود اینکه به اشتباه فکر میکرد 5 رو شات کردن و ایشون سیو داده، ولی وصیتش روی شهروندی 5 درست بود، ولی ای کاش که فقط همینو وصیت میکردی روی دیتایی که خودت داشتی و 10 و 9 رو مافیا نمیکردی. اینجوری شاید روند بازی میتونست تغییر کنه. اینکه 2 تا شهروندم اومدن توی بازپرسی خب سخت شده بود کار برای شهروندا، ولی در کل من بازی مافیا رو خیلی دوست داشتم، همشون خیلی خوب با سناریو. و موضوع دوم این که من انتظار داشتم که فرهاد صاحب نقش متوجه بشه که شماره 6 گادفادر به خاطر نقش بازپرسیه که شهروند شده. یعنی همه دارن بهش میگن بازپرس، یعنی اونجا بود که تو میتونستی حداقل یه دونه تارگت بهش بزنی، هرچند که برد و باخت خیلی مهم نیست. من از دیدن بازیتون لذت بردم بچه‌ها. شاد و پیروز باشید و خوشحال باشید، بخندید، لبخند رو لبای همتون باشه. در نهایت همش بازیه. خیلی دوستتون دارم. بفرمایید. متشکرم سارا خانم که نظر دادی و حسین تاپی یا عرفان نامبر عزیز. عرفان جان تو بفرمایید. خسته نباشید میگم حاج نبی عزیز، عذرخواهی هم بکنم من شروع بازی نبودم، مرسی از قلبتون. تیم شهروندی خسته نباشید، تبریک میگم به تیم اپ مافیایی. خانم سارا گفت با دیتیل. به نظرم تیم مافیایی خوب بود که روز یک دفاع نیومد. از جایی که من متوجه شدم معارفه داشته مافیا زیاد تارگت میخوره، ولی جوری رفتار کرده که اکثر روز 3 رنگ نشستن. راجع نکته‌ای که 41 چرا به 6 نمیزد، فکر کنم نمیخواست نقشش رو شو کنه. آره من همچین حسی کردم، داشت دنبال مافیا دوم میگشت، نمیخواست بگه من باز پرسم، چون مشخص بود علی مولا رو شهر داشت، میخواست یار دوم رو بین یما و عمو محسن پیدا کنه. خسته نباشید. حسین جان بود. متشکرم عرفان عزیز و حسین جان. حسین جان بفرمایید. بچه خسته نباشید. واج نبید شما خسته نباشید. همینطور نیمه پر لیوان اینه که وقتی مافیا میبره تقریبا میشه گفت بازی سالمیه. یعنی اینو میشه از وقتی مافیا راحت بازی رو میبره فهمید که بازی سالمی بوده، غیر بازی تو بازی نبوده. این نیمه پر لیوانه. پس من شکایتی نسبت به اینکه مافیا برده و شما خیلی خوبی نبودین ندارم. چند نکته میگم. ببین روز یک تقریبا شما روز معارفه و 1 رو کشتید. به شهروندا دارم میگم. یعنی برایند روز معارفه با اون رأیگیری روز 1 کشته شد، چون شماره 10 مایی که 10 بود، تارگتی تو معارفه که بلاینده نخورده بود حداقل. پس با خروجش روند روز 1 حتما کشته میشه. حالا این که خوب نیست حتی اگرم مافیا باشه یه بحث دوم اینه که از مجموعه رفتارهای شهر خیلی راحت بود بفهمیم به 10 نباید رأی بدیم. یعنی 3 شهروندی براش بذاریم، 4 تا شهروند کشیدیم زیر یه شهروند، یه 2 3 و 4 رو گردن همن، یه مثلث اینه 6 7 8 که مثلثیه که نمیشه گفت بینش 2 تا مافیاست، باید یه مافیا متصور شیم. یعنی این دوتا رو داشتیم که دفاعی توش نداشتیم. یه نفر مایی که 10 همه این دعواها رفته کنار اومده بالا. به نظرم المان شهروندی داشت، یعنی المان داشت که شما حداقل صبوری کنین. حتی اگر من مثلا فرهاد تو رو میفهمم با اون جمله‌ای که همون مهرداد گفت نسبت به بازپرسی و اشتباه بودن جملهش، دغدغه توی بازپرس رو متوجه شده بودم یعنی، ولی المانی داشت که بخوای روز 1 رای ندی بازی رو از بازپرسی شروع کنی. یا مثلا دعوای 3 و 4 بعید بود شهروندی باشه و دفاعی نباشه بینش، میتونستی به عنوان بازپرس یه ساید مستقل باز کنی، حالا وصیت عمر دادم اگه شهرونده رو بعد از بازپرسی موکول کنی.
این از این. مافیاها به نظرم زرگریشون بد نبود. تو جایی که شهروند داره شهروند تارگت میکنه اصولا رفتار مافیا اینجوری هست که به خودشون تارگت میزنن. و بعد از اینکه شما فهمیدین که شهروند تارگت میخورده از طرف شهروند، میتونستین بعد از خروج 3 به مافیایی 4 هم برسین. یعنی این رفتاری که وقتی 2 تا شهروند 3 تا شهروند پول هم دیگه هم مافیا انجام میده. سخت بود، کلا بازی آسونی نبود. بعد از خروج 2 و 3 هم باز فرداش سختی بود. مافیاها زیاد تارگت نمیخوردن، شهروند بودن. از دید شهروندا کاراگاه استعلام گادفادر داشت. اکتای شهروندی باید درست انجام بشه توی دک بازپورت شهروند ببره. یعنی خیلی وقتا میبینید درست انجام میشم باز شهروند نمیبره، مافیا با یه یاکوزایی مثلا در میره بازی. دیگه خستتون نمیکنم، امیدوارم که خوش گذشته باشه حداقل بهتون. بازی همه شهروندایی که خوب نبودین هم جداگانه دوست دارم، یعنی با همتون بازی میکنم لذت میبرم. ولی خب این بازی مافیاها بهتر از شما بوده. همین دیگه. متشکرم حسین جان. یه تشکر ویژه که از 3 تا داور عزیز و دوست داشتنی و 10 تا پلیر عزیز از دوست داشتنی که امشب کنار ما بودن. برای همتون آرزو موفقیت میکنم. میخوام رکورد رو قطع کنیم، به خاطر همین داوران وارد شور میشن برای نمره دهی. انشالله تو بازی بعدی همدیگر رو زیارت کنیم. همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. شب و روز به همگی خوش باشه.